ای دوست بیا تا غم فردا نخوریم، وین یک دم عمر را غنیمت شماریم. فردا که از این دیر کهن درگذریم، با 70,000 سالگان سر به سریم. گویند کسان بهشت با حور خوش است، من می گویم که آب انگور خوش است. این نقد بگیر و دست از آن نسیه بدار، کآواز دهل شنیدن از دور خوش است. این قافله عمر عجب می گذرد، دریاب دمی که با طرب می گذرد. ساقی غم فردای قیامت چه خوری؟ پیش آر پیاله را که شب می گذرد. زان پیش که غم هایت شباخون آرد، فرمای که تا باده گلگون آرند. تو زر نیی ای غافل نادان که تو را در خاک نهند و باز بیرون آرند. چندان بخورم شراب که این بوی شراب، آید ز تراب جوی شوم زیر تراب. گر بر سر خاک من رسد مخموره، از بوی شراب من شود مست و خراب. جامه است که عقل آفرین می زندش، صد بوسه ز مهر بر جبین می زندش. وین کوزگر دهر چونین جام لطیف، می سازد و باز بر زمین می زندش. هر روز بر آنم که کنم شب توبه، از جام و پیاله لبالب توبه. اکنون که رسید وقت گل توبه کجا؟ در موسم گل ز توبه یا رب توبه. خیام اگر ز باده مستی خوش باش، گر با صنم دم نشستی خوش باش. پایان همه کار جهان نیستی است، پندار که نیستی چو هستی خوش باش. سرمست به میخانه گذر کردم دوش، پیر دیدم مست و سبوی بردوش. گفتم ز خدا شرم نداری ای پیر؟ گفتا که کریم است خدا باده بنوش. اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، وین حرف معما نه تو خوانی و نه من. هست از پس پرده گفتگوی من و تو، چون پرده بیفتد نه تو مانی و نه من. لب بر لب کوزه بردم از غایت آز، تا زو طلبم واسطه عمر دراز. با من با زبان حال می گفت این راز، من همچو تو بودم دمی با من ساز. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتم من
این فلک را ز میان. از نو فلک چنان دگر ساختمی، کآزاده به کام دل رسیده آسان. نیکی و بدی که در نهاد بشر است، شادی و غمی که در قضا و قدر است. با چرخ مکن حوالک اندر ره عقل، چرخ از تو هزار بار بیچاره تر است. گل گفت که من یوسف مصری چمنم، یاقوت گرانمایه پرزر دهنم. گفتم چو تو یوسفی نشان بینمایی، گفتا که به خون غرقه نگر پیرهنم. بر کوزگر پریر کردم گذری، از خاک همه می نمود هر دم هنری. من دیدم اگر پدید هر بی بصری، خاک پدران در کف هر کوزگری.